یلا بای. سلام علیکم. دولت سوال دارید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. مرحمت. همین دونجا سوال من که نمی قربانی را وقتی که ما میکنیم همون قربانی اگر که تحت دین نباشه و همین برای مردم بکنی که مردم یکون چیزا و مردم تعریف نکنه همین وقت قربانی قبول میشه نه؟ سلامت باشید. دیگر سوال است؟ نه سوال دیگه که کدام روز را بهتره که قربانی را بکنیم؟ کدام روز؟ یعنی مهلت قربانی. یعنی بهتره که قربانی را بکنیم. باشد. سلامت باشید. دیگر سوال نیست؟ سلامت باشید. خیر برکتیت. سلامت باشید. موفق باشید. خب کدام روز قربانی کردن؟ یعنی قربانی بعد از نماز شروع میشه تو 3 روز تو شومی روزی سیمی. یعنی این مهلت است برای انسانی که مشغول هستند. اما بهتر و خوبتر افضلتر و بهتر همین است که با مجرد نماز عید رو که خوندید اولین کاری که میکنید باید قربانی رو کنید و سنت همین است که از گوشت همون قربانی افطار کنید. تو نماز عید و تو قربانی اگر دیری بد نشود سنت همین است که از گوشت همون قربانی افطار کنید. یعنی از صبح صادق تو قربانی کردن اگر مبادا قربانی دیر می شود و دیگر تو نیم روز یا بعد نیم روز خب می شود که با هر چیزیش بعد از نماز افطار کنید. پیش از نماز هیچ خوردن یعنی تو نماز رفتن هیچ چیز نخوردن و استودن تو نماز عید یعنی از صبح صادق صبح که دمید نماز بامداد خوندید هیچی نمیخورید صبر میکنید نماز عید میخونید نماز عید رو خوندید اگر که قربانی زودتر که شد از گوشت همون یعنی بریده رو میپزند و کمی هم که باشد با همون یعنی روزه رو میشکوید روزه همون چند ساعت یعنی عیدی قربان رو و سنت هم همین است که با گوشت قربانی افطار کنید اگر امکانیت باشد فرصت بدهد. سوال یکمشون این بود انسان اگر به خاطری یعنی خودنمایی یا بگویند که خب این سخی است و سخاوتمند است و دارنده است و قربانی میکند اجر ندارد برعکس گناه دارد. ولی حتی بیاد اگر نماز با تمام خشوع دیگر که مردم ببینن عاصی میشود گناهکار میشود. تمام عبادت‌های در اسلام خاص به خاطر خداوند باید باشد که بسیاری‌ها رنج میکشند تا آخر عمر شکایت میکنن نیکی زیاده میکنن احسان زیاده میکنن لیکن به خاطر خدا نمیکنن.